الرحیم. محمد جواد لطفی هستم. اومدم با تدریس قسمتی از درس اول تاریخ دهم ادبیات و معارف. قراره که یه نکاتی رو بهتون بگیم در حد 2-3 دقیقه. فصل اول در مورد تاریخ شناسی یا کاوش گذشته است. تاریخ چیزیه که از گذشته برای شناخت حال. یعنی چی؟ یعنی تاریخ مطالعه و کاوش گذشته است برای شناخت حال. مورخان برای اینکه بتونن تاریخ را مطالعه و کاوش کنند باید طرح پرسش داشته باشند، گردآوری اطلاعات انجام بدن، جستجوی شواهد و مدارک و زندگی مردمان و جوامع پیشین رو بازسازی کنند. یعنی چی؟ یعنی اینکه مورخان زندگی یا خانه‌هایی یا قسمت‌هایی از زندگی گذشته‌ها که در جاهایی مونده را بازسازی بکنن و چیزهایی که از گذشته مونده رو بازسازی بکنن و کاوش بکنن که برای حال تاریخ گذشته رو شناخت داشته باشیم. درس 1 بسیار درس زیباییه. یک سوال بنویسید. سوال اول: تاریخ چیست؟ واژه تاریخ معانی مختلفی داره. گاهی منظور از آن مجموعه حوادث و رویدادهایی که فرد یا جامعه از سر گذرانده، مثلا مثل تاریخ ایران، یا اون مجموعه حوادثی که در زمان گذشته بر سر ما مردم اومده. پس این هم سوال اول. یک سوال دیگر میگیم در این صفحه و جوابش رو میگیم. رابطه ایران و هند در زمان اشکانیان کدام تعریف تاریخ را بیان می‌کند؟ علم و روش علمی است که به وسیله آن رویدادهای گذشته بر اساس شواهد و مدارک مطالعه و تحلیل میشن. در کلیپ بعدی ادامه را خواهیم گفت.